سلام دوستان، امروز اومدیم حرم شاه عبدالعظیم و بازار سنتی شهرری رو با هم تماشا کنیم. با ما همراه باشید. خب دوستان، اینجا بازار باستانی و سنتی شهرری هست، یکی از قدیمی ترین بازارهای شهر تهران. قدمت این بازار به حدود 500 سال قبل و زمان صفویه برمیگرده. البته در زمان قاجاریه و به دستور امیرکبیر یه بار این بازار به طور کامل بازسازی شده. اینجا مغازه‌های مختلفی وجود داره، مغازه‌های فروش بدلیجات، نقره‌جات و انگشتر و البته مغازه‌های فروش ادویه که قدمت این مغازه‌های ادویه هم برمیگرده به زمانی که بازرگان‌ها از طریق جاده ابریشم ادویه‌های مخصوص رو به شهرری می آوردن. کباب این بازار هم خیلی مشهور و معروف هستش که با سبزیجات معطر شهرری تهیه میشه. به نظرم حتما کباب این بازار رو هم امتحان کنید. And here we are in the most important tourist attraction of Iran, Shah Abdul Azim Hassani Shrine.